سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. ما در شهر دبی هستیم و امروز اومدیم به یکی از بزرگترین شعبه های کارفور در دبی، در مرکز خرید امارات مال، و میخوایم بریم ببینیم که قیمت مواد غذایی و بعضی کالاها و اجناس چنده. من قیمت رو حتما هم به صورت دلار میگم و هم به صورت تومن زیرنویس میکنم که همه نوع مخاطبای ما متوجه بشن که قیمت ها حدود چقدره. پس پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. Please proceed to the customer service. Get wood for goods in advance. Please proceed to the customer service. Thank you.
قشنگه. همونطور که دارید میبینید این شعبه خیلی بزرگه و من این شعبه رو انتخاب کردم چون یکی از بزرگترین شعبه های کارفور در دبی هست و یک سری از کالا هم دارم نگاه میکنم تخفیف خوبی روش گذاشتن. حالا شما به ما بگید که در شعبه های کارفور در کشورتون یا شهرتون قیمت ها به چه صورته، در قسمت کامنت ها به ما بگید که هم ما استفاده کنیم و هم حالا مخاطبایی که از جای دیگه نگاه میکنن بتونن استفاده کنن و بدونن قیمت های حدود چقدره.
disposable plate. I don't know. دوستای عزیزم خیلی ممنونم بابت اینکه این ویدیو رو دیدید تا آخر. خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. ما سعی کردیم که یک سری اطلاعات بهتون بدیم که اگر خواستین یه روزی به دبی سفر کنید یک سری اطلاعات رو از قبل داشته باشید در رابطه با قیمت ها. امیدواریم که برای شما مفید بوده باشه. حتما نظرتون رو مثل همیشه لطف کنید و در قسمت کامنت ها به ما بگید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.